اگه بالای 50 سال هستید و خارش پوست پیدا کردید، این ویدیو ممکنه مهمترین ویدیویی باشه که توی زندگیتون میبینید. توی مطالعات بزرگ مشخص شده که خارش گاهی میتونه اولین علامت یک سرطان پنهان باشه. یعنی خیلی زودتر از درد، ضعف یا کاهش وزن ظاهر میشه. بنابراین ما امروز با هم بررسی میکنیم که چه نوع خارش‌هایی خطرناکن، چه مکانیزمی پشتشونه و دقیقاً چه آزمایش‌هایی باید از پزشکتون بخواین. خارش طولانی مدت همیشه از خشکی یا حساسیت پوست نیست. گاهی سلول‌های سرطانی یک سری مواد یا سم تولید می‌کنن که وقتی وارد خون میشن به کبد میرسن و اگه کبد نتونه اونها رو دفع کنه باعث خارش پوست میشن. یه وقتایی هم سیستم ایمنی بدن به اشتباه به بافت‌های خودی حمله میکنه. به این حالت میگن سندروم پارانوپلاستیک. خلاصه اینکه خارش مخصوصا وقتی دلیل واضحی نداره ممکنه یک پیام پنهان از درون بدن شما باشه. حالا میریم سراغ 7 علامت خطری که اگه دیدید نباید بیخیال بشید. علامت شماره 1: خارش کف دست و کف پا، به ویژه شبها. خارش مکرر و آزاردهنده در کف دست‌ها یا کف پا که معمولاً شبها بدتر میشه. پوست ممکنه ظاهراً سالم به نظر بیاد یا فقط کمی قرمز باشه. این علامت میتونه نشانه اختلال در مسیر صفرا و کبد یعنی کلستاسیس باشه. وقتی مجاری صفرا بسته بشن، اجزای صفراوی مثل اسیدهای صفراوی و احتمالاً مولکولهای دیگر توی خون جمع میشن و انتهای عصبی در کف دست و پا تحریک میشن. به خصوص شبها که واکنش‌های التهابی میتونه تشدید بشه. این میتونه با سرطان پانکراس یا تومورهایی که مجاری صفراوی رو مسدود میکنن همراه باشه. در صورت بروز همچین حالتی چی کار باید بکنید؟ به پزشک بگید میخوام آزمایش آنزیم‌های کبدی و بیلیروبین انجام بشه. درخواست سونوگرافی شکم هم منطقیه. اگر سونو چیزی نشون داد یا شک باقی موند، CT یا MRI شکم میتونه کمک کنه. علامت شماره 2: خارش کل بدن بدون زایعه پوستی مشخص. خارش سراسری که پوست ظاهراً سالمه. هیچ زایعه یا جوش مشخصی وجود نداره، ولی خارش شدید و گاهی شبانه رخ میده. این یکی معمولاً با بیماری‌های سیستمیک از جمله لنفوم‌ها و لوکمی و بعضی متاستازها همراهه. در این حالت مشکل از پوست نیست، بلکه سلول‌های خونی یا سیستم ایمنی دارن موادی ترشح می‌کنن که منجر به خارش میشن. مطالعات بزرگ نشون دادن که خارش عمومی میتونه با افزایش احتمال بروز بعضی از انواع سرطان مرتبط باشه. در صورت بروز چنین خارش‌هایی آزمایش خون کامل و در صورت تداوم علامت CT اسکن قفسه سینه، شکم و لگن و ارجاع به هماتولوژی یا آنکولوژی در صورت نتایج غیر طبیعی بهترین کاره. اگه تا اینجا مفید بوده لطفاً یه لایک بزنید و کانال رو سابسکرایب کنید و حتما این ویدیو رو برای پدر یا مادرتون یا هر کسی که بالای 50 ساله بفرستید. علامت شماره 3: خارش همراه با زردی پوست یا سفیدی چشم. ترکیب خارش و یرقان به طور کلاسیک نشون دهنده انسداد مجاری صفراویه. اغلب به خاطر تومور در سر لوزالمعده یا انسداد صفراوی. در بسیاری از موارد اولیه همین یرقان و خارش اولین و اصلی‌ترین علامته. گزارش‌ها نشون میده که درصد زیادی از بیماران پانکراسی با یرقان مراجعه میکنن. پس سریعاً آزمایش بیلیروبین و آنزیم‌های کبدی بدین و در صورت نیاز سونوگرافی شکم و CT و MRI انجام بدین. علامت 4: خارش ناحیه مقعد یا ناحیه تناسلی. خارش موضعی در اطراف مقعد یا ناحیه تناسلی گاهی همراه خون در مدفوع یا تغییر در عادات روده. در سنین بالا این میتونه نشون دهنده مشکلات جدی مثل سرطان روده بزرگ یا برخی سرطان‌های تناسلی باشه. مخصوصاً اگر خارش همراه خون، تغییر شکل مدفوع یا حس تخلیه ناقص باشه. در خانم‌ها خارش ناحیه تناسلی ممکنه نیاز به بررسی برای سرطان دهانه رحم یا سایر تومورهای تناسلی داشته باشه. در صورت بروز چنین مشکلاتی اولین اقدام مراجعه به پزشک و درخواست کولونوسکوپی و آزمایش خون مخفی در مدفوعه.
خانم‌ها باید پاپ اسمیر و تست HPV رو پیگیری کنند و آقایون در صورت بروز نشانه‌های مربوطه باید PSA و معاینه پروستات رو انجام بدن. علامت شماره 5: خارش پوست سر همراه با ریزش منطقه‌ای مو. خارش موضعی روی پوست سر که با ریزش رشته‌ای مو همراهه، نه صرفاً شوره یا پوست خشک. این میتونه نشون دهنده درگیری پوستی از نوع لمفوم یا دیگر تومورهای پوست باشه و معمولاً با درمانهای معمول ضد قاش و ضد التهاب جواب نمیده. در صورت بروز چنین مشکلاتی به درماتولوژیست، ترجیحاً آنکودرماتولوژیست مراجعه کنید تا بیوپسی پوست انجام بشه. علامت شماره 6: خارش همراه با کاهش وزن بی‌علت. کاهش وزن بی‌دلیل و خارش میتونه نشون دهنده یک فرایند متابولیک توموری باشه. سلول‌های سرطانی انرژی بدن رو میگیرن و مواد التهابی ترشح میکنن که هم باعث کاهش وزن میشن و هم خارش. در موارد زیادی کاهش وزن بدون علت همراه با علائم سیستماتیک نیاز به بررسی جدی داره. علامت شماره 7: خارش همراه با بزرگ شدن غدد لنفاوی. غدد لنفاوی سفت و بدون درد در گردن، زیر بغل یا کشاله ران همراه با خارش عمومی. این ترکیب یکی از نشانه‌های کلاسیک لنفوم یا متاستاز غدد لنفاویه. وقتی غده‌ها بزرگ و سفتن و با خارش همراه میشن، بیوپسی غدد لنفاوی ضروریه تا تشخیص قطعی بدن. اگه بالای 50 سال هستید و 2 یا بیشتر این موارد رو دارید، یعنی خارش کف دست و پا که شبها بدتره و خارش کل بدن بدون زایه پوستی، خارش همراه زردی، خارش ناحیه مقعد و یا ناحیه تناسلی خصوصاً با خون در مدفوع، خارش سر با ریزش متمرکز مو، خارش همراه کاهش وزن بی‌دلیل، خارش همراه غدد لنفی بزرگ و سفت، فوراً وقت پزشک بگیرید و پیگیری کنید. اگر پزشک اولیه فقط قرص یا پماد داد و شما هنوز نگرانید، اصرار کنید. بگید من نگرانم و این خارش طولانیه. لطفاً مراحل تشخیصی کامل انجام بشه یا منو به متخصص ارجاع بدید. گاهی اصرار بیمار باعث میشه ارزیابی مناسب زودتر انجام بشه و این میتونه نجات بخش باشه. اگه این ویدیو براتون مفید بود لطفاً لایک کنید و اگر تا حالا سابسکرایب نکردید سابسکرایب کنید.